دوستان روی در روی این تصویری که می‌بینین این تصویر راسموس پالودان است که در سویدن یک چند در پیش قرآن کریم را در داده بود و این خبیث سوشل اکتیویست است و در 2017 یک گروپ جور کرده که در خلاف مسلمان و خصوصا در خلاف مسلمانی که است احتجاج و مختلف جای سیمینار میگیره. کارلوس پالودان که است نام از این خبیث است و امیتر خودشون میگنین روی در روی در سویدن یک چند در پیش قرآن کریم را در داده بود و الحمدلله یک جوان بنده خدا مومن خدا دلیر پیدا شد که دیروز ایرا در قتل رسید و خود چی هم برای فعلا گرفتار است و روی در روی تصویری که میگیرین که بلیش الله اکبر لیکای است همو جوان است که ایرا در قتل رسیده و دوستایی که میگیرن شیر کنین قد دوستای خود تا که دوباره ایتر خبیثا قرآن در ندیه.